الهی قربون شما بشم. حالا که اسم از امیرالمومنین آوردم، میخوام عرض ادب کنم ساحت صدیقه طاهره فاطمه زهرا سلام الله علیها. اما همه با هم بخونیم، هر کی بلده با هم بخونیم. یا علی مدد. روی لبها نور و قدر و کوثر و تام، ذکر نورانی عاشق ها، تسبیحات حضرت زهرا. روی لبها نور و قدر و کوثر و تام، ذکر نورانی عاشق ها، تسبیحات حضرت زهرا. الله اکبر این همه جلال، الله اکبر این همه شکوه، الله اکبر در راه علی فاطمه ایستاده مثل یک کوه. صلی الله علیک یا فاطمه، صلی الله علیک یا فاطمه، صلی الله علیک، صلی الله علیک. میدونم که راز شهادت این اشکان رنگ خدا میگیرم من با تسبیحات حضرت زهرا. الحمدلله که نوکرتم، الحمدلله که نوکرتم، الحمدلله که مادرمی، الحمدلله که نوکرتم، الحمدلله که مادرمی، الحمدلله از بچگیام مادر سایه روی سرمی. صلی الله علیک یا فاطمه، صلی الله علیک جانم، صلی الله علیک. همه نمیگن، میخوای یه بار شکر کنیم از زهرا رو همه با هم. صلی الله علیک یا فاطمه،